خرید ملک و سرمایه گذاری توی قبرس شمالی به دو صورت امکان پذیره. اول خرید واحدهای در حال ساخت یا اصطلاحاً روی خاک. دوم واحدهای آماده تحویل. به طور کلی قیمت‌ها توی قبرس شمالی از 60,000 پوند معادل حدود 4 میلیارد تومان شروع میشه. شرایط پرداخت باز به طور کلی برای واحدهای در حال ساخت 35 تا 45% از مبلغ ملک به عنوان پیش پرداخت و مابقی هم به صورت اقساط بلند مدت قابل پرداخت هستش. مبلغ پیش پرداخت بسته به کمپانی و پروژه‌ای که انتخاب میشه متغیره. و اما برای واحدهای آماده تحویل پرداخت معمولا به صورت نقدی هستش، اما بعضی از پروژه ها شرایط اقساط هم دارند که در ابتدا 50 تا 70% از مبلغ ملک باید پرداخت بشه و مابقی مبلغ نهایت 6 ماه تا 1 سال باید تسویه بشه.